و اما دوستان تا اینجای کار تونستیم با هم دیگه تکست باکس ایجاد بکنیم که بتونیم اعدادمون رو زمانی که روی دکمه ها کلیک میکنیم اعدادمون رو انتقال بدیم داخل تکست باکس. حالا میخوایم بریم سراغ دکمه ها. برای ایجاد دکمه ها نیاز داریم که فریم ایجاد بکنیم. حالا فریم چی هستش؟ ببینید این تکست باکس در این بخش بالایی قرار داره و ما میخوایم دکمه ها رو داخل یک فریمی قرار بدیم، یک فریم فرضی ایجاد بکنیم. مثلا اینجا تا اینجا رو یک گاب در نظر بگیرید و ما میخوایم چیکار بکنیم؟ این دکمه ها رو داخل اون گاب قرار بدیم. فریم در واقع به این صورت عمل میکنه. یک جای فرضی رو شما ایجاد میکنی و داخل اون حالا اون المان هایی که میخوای رو قرار میدی. بریم ببینیم که به چه شکل هستش. برای ایجاد فریم یک متغیر رو ایجاد میکنم به عنوان باتن فریم. شما میتونی هر نامی رو اینجا قرار بدی، هیچ مشکلی نداره. باتن فریم رو اینجا قرار میدم. برای ایجاد فریم میایم از کتابخونه تکینتر استفاده میکنیم و بخش فریم رو صدا میزنیم. به این صورت از فریم میتونیم استفاده بکنیم. همونطور که ملاحظه میکنید من برای اینکه از کتابخونه تکینتر میخوام استفاده بکنم تیکا رو مینویسم. از این بخش کدم استفاده کردم، تکینتر رو کوتاه کردم و اینجا تیکا رو قرار دادم و حالا هر زمانی که به تکینتر نیاز داشته باشم میام از تیکا استفاده میکنم. و اما ادامه مپ هست. حالا میخوایم بگیم که این فریم ما در چه مکانی قرار بگیره. آیا بیاد این بالا قرار بگیره، پایین قرار بده؟ از اونجایی که ما اومدیم این به اصطلاح ویندو یا پنجره رو به چند بخش تقسیم کردیم، به سطر و ستون‌ها تقسیم کردیم. گفتیم که سطر 0، سطر 1، سطر 2، سطر 3، سطر 4 و همینطور ستون 0، ستون 1، ستون 2، ستون 3، ستون 4. حالا از اون می‌خوایم استفاده بکنیم و جایگاه این فریم رو مشخص بکنیم. جایگاه این فریم رو به این صورت مشخص بکنیم. میگیم که باتن فریم رو می‌نویسیم دات گرید رو میزنیم و حالا میگیم که در چه سطری قرار بگیره فریم من. میگیم در سطر 0، در سطر 1 قرار بگیره. در سطر 0 چی قرار داره؟ در سطر 0 این تکست باکس ما وجود داره. ما میخوایم در سطر 1 قرار بگیره. حالا ادامه میدم میگم در چه ستونی قرار بگیره؟ میگم در ستون 0 قرار بگیره. توی ستون 0 میتونه قرار بگیره، مشکلی نداره، ولی توی سطر 1 اینطوری نبود. حالا میگیم که بخش پد ایکسش به چه صورت باشه. پد ایکسش رو همون 10 میذارم و پد وای رو به صورت 10 میذارم. دوباره هیچ فرقی نمیکنه. حالا اگه رال رو بگیریم هیچ اتفاق خاصی نمیفته. یک فریمی به صورت کاملا نامحسوس اینجا ایجاد کردیم که کدهای پایتونی رو کامل میدونن و ما چه کار میخوایم بکنیم؟ داخل این فریمی که وجود داره اینجا میخوایم دکمه خودمون رو قرار بدیم، دکمه های خودمون رو قرار بدیم. مثلا عدد 1 زمانی که گفتیم توی فریم قرار بگیره دیگه میدونی که کجا باید کدوم فریم قرار بگیره، میاد تو این بخش قرار میگیره. عدد 2 میاد تو این بخش قرار میگیره. پس فریم به این صورته، دیده نمیشه ولی وجود داره. حالا بریم سراغ بخش توابع. تا اینجا تونستیم تکست باکس رو ایجاد بکنیم، یک فریم فرضی ایجاد بکنیم. حالا میخوایم دکمه ها رو ایجاد بکنیم. برای اینکه بتونیم دکمه ها رو ایجاد بکنیم ما میایم از تابع استفاده میکنیم تا کد ها بهینه‌تر بشه و کد کمتری رو بنویسیم. قبل از اینکه بریم اون تابع رو من بهتون آموزش بدم میخوام بخش آرگومان ها رو دوباره با هم دیگه مرور بکنیم. هرچند ما بخش آرگومان ها رو کامل توضیح دادیم و گفتیم که چجوری هستش، ولی یه مثال دیگه میزنم که کامل بتونید اون رو درک بکنید و ازش استفاده بکنید. و اما بحث آرگومان به این صورت بود که ما میومدیم یک تابعی رو ایجاد میکردیم و یک نامی برای این تابع خودمون انتخاب میکردیم و میومدیم پرانتز رو باز میکردیم و پرانتز رو میبستیم و آرگومان ها رو براش تعیین میکردیم، مثل name، مثل last name و همینطور h. فرقی نمیکنه، شما میتونی هر اسم اینجا قرار. 2 نقطه رو میزنم و تابع رو
تشکیل میدم و میگم که خب این تابع چه کاری رو برای من انجام بده. میگم که پرینت بکنه این چیزایی رو که بهش میگم. my، البته باید به صورت استرینگ باشه، my name، بعد به این صورت تا نقطه بذاره و بیاد اینجا یه علامت جمع میذاریم. نیمی رو که اینجا میگیره میاد اینجا استفاده میکنه، دوباره علامت جمع رو میذارم و میام به این صورت یه مقدار فاصله میدم، مینویسم last name، بالا اینجا باشه last name، بعد به این صورت دوباره علامت جمع رو میزنم اینجا و مینویسم last name. هر last name'i که گرفت میخواد اینجا استفاده بکنه، دوباره توضیح میدم که یعنی چی و علامت جمع رو میزنم، کوتنشن رو میزنم. حالا میام چیکار میکنم؟ مینویسم age به این صورت و علامت جمع رو میزنم و age رو اینجا قرار میدم. خب ما اومدیم یک تابعی رو تشکیل دادیم. توی این تابع گفتیم که آرگومان هایی رو داریم، name، last name، age. درسته؟ حالا میخوایم از این آرگومان ها استفاده بکنیم. اگه داخل این تابع تست ما چیزی وجود نداشت میومد پرینت میکردم، اینو کار خاصی انجام نمیدم. ولی چون ما اومدیم شرط گذاشتیم براش، گفتیم که name هر چیزی بود بیا بذار به جای name، بعد بیا توی کدات استفاده بکن. اگه هر چیزی بود بیا به جای last name بذار age بذار، بعد بیا اینجا توی کد تابعت استفاده بکن. ببینیم چه جوریه. یه مثال بزنم. من اینجا میام چیکار میکنم؟ برای اینکه بتونم از تابع استفاده بکنم نام تابع رو چیکار میکنم؟ صدا میزنم. بعد میام چیکار میکنم؟ میگم یه اسمی میدم به عنوان مثلا سعید. بعد میام چیکار میکنم؟ کاما رو میزنم، یه فامیلی میدم به عنوان به این صورت و دوباره کاما میزنم و یه سندی رو معلوم میکنم به این صورت. ایج رو باید به صورت عددی وارد کنیم. حالا چه اتفاقی میخواد بیفته وقتی که این کد رو ران کردیم؟ این سعیده میاد چیکار میکنه؟ جای این نیمه قرار میگیره. بعد این احمدیه میاد جای این لست نیمه قرار میگیره. این 23 میاد جای این ایجه قرار میگیره. قرار گرفتن اینجا. حالا چه اتفاقی میکنه؟ چیکار میتونیم بکنیم باش؟ میتونیم بیایم داخل کدمون ازش استفاده بکنیم. کد ما میگه که پرینت کن چیا رو؟ نیم چی بود؟ سعید بود. سعید رو بیار بذار اینجا. last name چی بود؟ مثلا احمدی بود. احمدی رو بیار بذار اینجا. ایج ما چی بود؟ 23 بود. 23 رو بیار بذار اینجا و چاپ کن. پس من یک بار اینو پاک میکنم ببینیم که چه اروری به ما میده زمانی که اینا رو قرار ندیم. ران رو میزنم. همونطور که ملاحظه میکنید اینجا میگه که این تستی که شما تعریف کردی آرگومان هایی رو دارد مثل name، last name، اینا رو ندادی، باید بهش بدی تا بتونی از این استفاده بکنیم. حالا ما اومدیم چی کار کردیم؟ اینا رو دادیم بهش، گفتیم که خب از این آرگومان ها استفاده کن و بیار بذار رو داخل اینجا و از اینا استفاده بکن توی کد هایی که وجود داره. ران میگیرم. همونطور که ملاحظه میکنیم میاد میسه my name is که این هستش سعید. سعید چیه؟ از اینجا اومده گذاشته اینجا و از اینجا اومده اینجا استفاده کرده. last name چی هستش؟ احمدی هستش. احمدی رو اومده از اینجا برداشته گذاشته اینجا و اومده از اینجا برداشته گذاشته توی کدهای خودش. و ایج رو دوباره اومده از اینجا برداشته گذاشته به جای ایج، از ایج هم برداشته گذاشته اینجا و نوشته 23. حالا من اینا رو تغییر بدم اون بالا هم تغییر پیدا میکنه. بیام اینجا بگم که مثلا 34، این بالا هم تغییر پیدا خواهد کرد. ران رو بزنیم. ببین اومد نوشت 34. اینجا 34 رو گرفت آورد گذاشت اینجا استفاده کرد. حالا من بیام یه اسم دیگه تعریف کنم. می‌نویسم تست و دوباره یک آرگومان دیگر رو می‌نویسم. مثلا علی بشه اسم من، بعد لست نیم من بشه اکبری به این صورت و
بیایم اینجا یه ایجی هم براش مشخص بکنیم، مثلا 30 سال. به این صورت و بیایم یه ایج دیگه تعریف کنیم، یه تست دیگه تعریف کنیم. اینجا میام می‌نویسم به این صورت و سنش هم بشه 34. حالا رام بکنیم چه اتفاقی میفته؟ دونه دونه میاد اینا رو قرار میده و پرینت میکنه. بعد همونطور که ملاحظه میکنید اولی رو اجرا میکنه، دومی رو علی لسنیم اکبری اینا رو اجرا میکنه و همینطور سومی رو به این صورت اجرا میکنه. تا اینجا فهمیدیم که آرگومان چی هستش. ما میایم یک تابع تشکیل میدیم و کاملا میایم چی کار میکنیم؟ اینا رو اینجا آرگومان ها رو تعیین میکنیم، یک کدی رو مینویسیم. حالا هر بار که خواستیم از این کدها استفاده بکنیم به این صورت عمل میکنیم. شما فرض کن اگه این تابع نبود، این آرگومان نبود، من باید میومدم مینوشتم پرینت کن سعید last name احمدی last name age مساوی هستش با 34. دوباره واسه این یکی هم باید این کار رو انجام میدادم. دوباره واسه این یکی هم باید این متن رو دوباره مینوشتم. ولی این تابع چی کار میکنه؟ باعث میشه که کدهای کمتری رو استفاده بکنیم و کد ما بهینه‌تر بشه. این مبحث آرگومان بود. حالا میخوایم چیکار بکنیم؟ توی کدمون ازش استفاده میخوایم از اون مبحثی که توضیح دادیم، یعنی از مبحث آرگومان ها توی کدنویسی ماشین حساب خودمون استفاده بکنیم. به چه صورت؟ میام چیکار میکنم؟ یک تابع ایجاد میکنم. زمانی که تابع رو ایجاد کردم یک اسمی برای تابع خودم ایجاد میکنم. اسمشو میذارم create but. حالا میام پرانتز رو میبندم و پرانتز رو باز میکنم. به این صورت میام حالا یک تابع درست میکنم. اومدم یک تابع رو اینجا ایجاد کردم. حالا آرگومان های این تابع رو مینویسم. اینجا چجوری اومدیم گفتیم name last name age. اینجا هم به این صورت میام میگم که خب frame، البته بهتره بنویسم مثلا text، بعد میام مینویسم frame و row و به این صورت و در نهایت می‌نویسم background مساوی هستش با. خب چه اتفاقی افتاد اینجا؟ ما اومدیم یک تابع رو ایجاد کردیم، مثل همون مثالی که زدم. اومدیم یک تابع ایجاد کردیم و داخل اون آرگومان ها رو مشخص کردیم. این آرگومان هایی که ما اینجا داریم از جمله تکست هستش. حالا تکست چیه؟ میگیم مثلا تکست یا متن اون دکمه‌ای که وجود داره چی باشه؟ توی کدوم فریم باشه؟ توی چه سطری باشه؟ توی چه ستونی باشه؟ وظیفه اون دکمه چیه؟ یعنی زمانی که من دارم کلیک میکنم روی اون دکمه چه کاری رو انجام بده؟ عملیات جمع رو انجام بده، 4 عمل اصل رو انجام بده، یا نه فقط یک متن عدد رو بیاد روی تکست باکس پرینت بکنه. BG یعنی چی؟ BG یعنی بک‌گراند، یعنی بک‌گراند این دکمه‌ای که من دارم چه رنگی باشه. گفتم واسه همه دکمه ها سفید باشه. حالا اگه استثنایی هم وجود داشت تغییر میدیم. این تا به اینجای کار. اینا رو قراره در جای دیگری از کدمون بگیریم. فعلا اینا رو می‌خوایم مثل اینجا اومدیم تابع رو صدا زدیم و اومدیم گفتیم اینجوری باشه، اسمش این باشه، نام خانواده‌اش. اینا رو می‌خوایم بعداً بنویسیم و بگیریم. فعلا چیکار داریم می‌کنیم؟ فعلا داریم این آرگومان رو تشکیل میدیم. فعلا داریم این بخش از کدمون رو می‌نویسیم. حالا می‌ریم چیکار می‌کنیم؟ می‌خوایم بریم وظیفه این تابع رو مشخص بکنیم. این تابع در حالت کلی چیکار می‌کنه؟ این تابع کاری که می‌کنه میاد آرگومان‌ها رو می‌گیره و یک دکمه ایجاد می‌کنه. برای ایجاد دکمه چی کار می‌کردیم؟ میومدیم می‌نوشتیم یه متغیر رو ایجاد می‌کردیم و مساوی رو قرار میدم. حالا چی کار می‌کنم؟ از کتابخونه تکینتر استفاده می‌کنم و میام دکمه رو ایجاد می‌کنم. به این صورت. حالا من دکمه رو ایجاد کردم.
باید ویژگی های این دکمه رو بگم که چیا هستن. ویژگی این دکمه میگیم توی چه فریمی قرار بگیره. فریم رو اینجا انتخاب میکنیم و میایم میگیم که تکستش چی باشه. تکست اون دکمه‌ای که وجود داره چی باشه. میگیم تکست اون دکمه هر تکستی که از اینجا گرفتی بیار بذار اینجا. خب دوباره تکست رو اینجا قرار میدم. این میشه تکستش. کاما رو می‌نویسم. بعد میگم وظیفه اون دکمه چی باشه. کامنت رو داریم در اینجا. میگم وظیفه اون دکمه هر وظیفه‌ای که اینجا مشخص شده رو بیار بذار اینجا. پس مساوی با کامنت میذارم. به این صورت. بعد میگم که خب فونت اعدادی که اونجا قرار میگیره، کلماتی که اونجا قرار میگیره چی باشه. می‌نویسم فونت و به این صورت پرانتز رو باز میکنم و داخل کوتیشن آریال رو قرار میدم. به این صورت و میام سایزش رو مشخص میکنم. سایزش رو 18 در نظر میگیریم. سایز اعدادی که اونجا هستش. خب تا اینجای کار ما تونستیم چی کار بکنیم؟ گفتیم بیا داخل تابع، بیا چی کار بکن؟ بیا دکمه تشکیل بده. با استفاده از کتابخونه تکینتر اومدیم دکمه رو تشکیل دادیم. گفتیم توی این فریمی که بهت میدیم هر چی که اینجا دادیم اینجا بذار و قرار بده. گفتیم که تکست یا متن این دکمه چی باشه؟ هر چیزی که من اینجا دادم بیا بذار اینجا. بعد گفتیم وظیفه‌اش چی باشه؟ وظیفه این دکمه هر وظیفه‌ای که اینجا دادم بهت بیار بذار اینجا. فونت اعدادی که اونجا قرار میگیره، کلماتی که توی اون دکمه قرار میگیره به چه شکل باشه؟ گفتیم که فونتش باشه آریال و همینطور سایزش هم باشه 18. حالا میخوام بگم که اندازه این دکمه ها چقدر باشه. کاما رو می‌نویسم. میام به این صورت عمل میکنم. از ویدث استفاده میکنم تا عرض اون دکمه رو مشخص کنم. عدد 5 رو میذارم اینجا و از هایت هم استفاده میکنم. هایت یا دقیقا نمیدونم تلفظش چی هستش، هایت یا هیت استفاده میکنم و میام چیکار میکنم؟ اینجا طول یا ارتفاع اون دکمه رو مشخص میکنم. تا اینجای کار تونستیم این کار رو انجام بدیم و مشخص بکنیم که این دکمه به چه شکل باشه. گفتیم که تکستش به این صورت باشه و وظیفهش به این صورت هستش، فونتش اینجوریه، عرض و ارتفاعش هم مشخص کرد. حالا میخوام بگم که بک‌گراند این دکمه ها چی باشه. چطوری میایم اینو روی کد های پایتونی اجرا میکنیم؟ میایم میگیم که button dot config چی باشه؟ bg مساوی هستش با bg. بک‌گراند مساوی هستش با، یعنی کانفیگ چیکار بکن؟ بیا از بک‌گراندی که بهت میدیم استفاده بکن. که به صورت دیفالت چیکار کردیم؟ گفتیم که همه بک‌گراند هایی که روی دکمه ها هستش به صورت رنگ سفید باشه. این bg رو میاره قرار میده اینجا. به این صورت حالا آخرین بخشی که میخوایم ایجاد بکنیم این هستش که این دکمه ها در چه سطر و ستونی قرار بگیرن. میایم دوباره از باتن، از متغیر باتن استفاده میکنیم. حالا گریدش رو مشخص میکنیم. میایم میگیم که این دکمه‌ای که تو میخوای بدی حالا عدد 1 توی چه سطری قرار بگیره. میگم راوش مساوی باشه با راو، یعنی هر سطری که اینجا بهت دادم بیار بذار توی این بخش. حالا میگیم تو چه ستونی قرار بگیره. میگم که کالمش مساوی باشه با اون کالمی که بالا داریم. به این صورت یعنی اینجا هر چیزی که بگیره میاد میذاره اینجا. حالا چی کار میکنیم؟ میگیم پد ایکسش بشه همون 10. توضیح دادم که چی هستش. پد وایش هم بشه. خب تا اینجا تونستیم این تابع رو ایجاد بکنیم و از این تابع میخوایم استفاده بکنیم دکمه ها رو تشکیل بدیم. و زمانی که داریم مثلا دکمه 1 رو مشخص میکنیم میایم میگیم که نام این تابع رو صدا میزنیم و میایم میگیم create button. تکستش مساوی باشه با عدد 1. فریمش مساوی باشه با اون فریمی که اینجا تشکیل دادیم. در کدوم سطر قرار بگیره؟ میگیم سطر 0.
در کدوم کالم قرار بگیره، در مثلا در ستون 2. وظیفه‌اش چی باشه اونم توضیح میدیم. ولی چون بک‌گراند برای همشون سفید هستش دیگه اون رو اونجا استفاده نمی‌کنیم. تا اینجا اینو تشکیل دادیم. آرگومان ها رو ایجاد کردیم و اینجا کدهایی رو نوشتیم. حالا این آرگومان ها میان توی این کدها استفاده میشن. تکست میاد اینجا استفاده میشه. اینجا نه این تکست واسه خود باتن هستش. این تکست میاد اینجا قرار میگیره. این کامنده میاد اینجا قرار میگیره. یا مثلا این بیجیه میاد اینجا قرار میگیره. بعد مساوی رو در نظر بگیرید. قبل مساوی واسه اون متده هستش. این راو قبل مساوی این راو مساوی هستش واسه این گرید هستش. این راوی که اینجا میبینید از اینجا برداشته میشه و میزنیم اینجا. دقیقاً همینطوری که اینجا استفاده کردیم. سعید رو اومد اینجا گذاشت و این اومد اینجا استفاده کرد. به این صورت ما تونستیم این تابع رو تشکیل بدیم.